سلام به همه دنیا. Welcome to a captivating journey through the vibrant land of Turkmen in Iran, a land where ancient traditions blend harmoniously with modern life, creating a tapestry of culture and beauty. Hi guys, I'm a Persian language teacher and a language learning coach. This is Kimia. Welcome to my channel. Let's go! Setting out from Tehran, we embark on a scenic road trip towards the enchanting Turkmen Sahara. The journey is as much as a feast for the eyes as it is for the soul, with each passing mile revealing the wonders. اوایل مسیر ما از تهران تا ترکمن صحرا کمی صحرایی بود، ولی چون از مازندران هم عبور می‌کنیم مناظر سرسبز و دیدنی رو پشت سر می‌ذاریم و جاده بسیار زیباست. در میان راه برای صبحانه در یک پارک جنگلی توقف کردیم و هوا کمی سرد بود، اما صرف صبحانه در میان درختان پر از شکوفه بسیار دلنشین بود. یکی از جذابیت‌های این سفر دیدن دشت‌های پهن و گل‌های زرد گلزا بود که تجربه‌ای به یاد موندنی و زیبا برام به جا گذاشت. ترکمن صحرا در خطه شمال و استان گلستان قرار داره و بهترین زمان سفر به اینجا در بهاره. مناظر و دشت‌های اینجا همچنان بکر و خالی از مزاحمت‌های انسانی و ساخت و سازه. در این روستا هنوز هم کوچ‌نشینانی رو پیدا می‌کنید که خودشون محصولات لبنی و خوراکی‌های خود رو تامین می‌کنن و با فروش قالی ترکمن زندگی می‌کنن. موسیقی، قالی و اسب ترکمن در ایران بسیار معروف هستند. We spent 2 nights in an ecotourism lodge in one of the Turkmen villages called Getchisu, where we are welcomed with open arms by the friendly locals. We immerse ourselves in the vibrant culture of the Turkmen people, exploring their traditions and way of life. Turkmen dishes are mostly meat, like this meat borg served with pomegranate sauce. And also we had dinner as soon as we arrived, and then we went out for just a little look around. در روز اول اقامتگاه رو برای سوارکاری با اسب‌های ترکمن ترک کردیم. اینجا اسب‌ها اهلی هستند و اگر از اسب نمی ترسید به راحتی میتونید این تور سوارکاری در دشت‌های سرسبز و زیبا رو تجربه کنید. نمی‌تونم بهتون بگم. از بس که میگم کسی گوش نمیده. یه دقیقه خیلی بدی. شاگرد تنبله. اسب میخواد سوار شی. نگاه کن هر کسی که ادعا هم کنه میگه من بلدم هم باید عزیزم. گرفتی؟ بس کرد
هم از این من میگیرم سوار میشه یا نه پشت بیای احتمالش هست دیگه بالاخره. من حدود 3 سال سوارکاری می کردم، ولی این اولین تجربه من در سوارکاری با اسب خارج مانش بود، به خصوص که همراه گروه ما یک کره اسب شیطونم بود و یکی از به یاد ماندنی ترین خاطرات من رو ساختن. سوارکاری هستیم، آقای عطاری هستن، میخوان سلام کنم. یک دو سه دیدی سلام سلام ای اهل دنیا یک دو سه دیدیم کنیم یکم بلند یه بار دیگه یک دو سه. سلام و درود خدمت شما. اینجا ترکمنسرا است، در نزدیکی گورستان تاریخی خالد نوی و خود خالد نوی، تپه بارهای مخملی، نزدیک همین لوکیشن هست. در خدمتتون هستیم. ترکمن‌اوی، اقامتگاه ترکمن‌اوی و مزرعه گردشگری ترکمن‌اوی در خدمت شما برای خدمت رسانی. مرسی، ممنونم آقا صالح. بعد از سوارکاری راهی جاده شدیم تا در دشت‌های سرسبز مسیر و دشت‌های کلسا عکس بگیریم و لذت ببریم. هوا کمی در زیر آفتاب گرم بود، اما نسیم خنکی می‌وزید و در کل هوا و منظره خیلی برای من رویایی بودن. It's time for نهار. من که خیلی گشتمه. این تپه دقیقاً پشت اقامتگاهمون بود و پر از این گل‌های ریز و زیبا بود. تقریباً 1 رو پیاده روی داشت تا به بالای تپه رسیدیم تا غروب خورشید رو ببینیم. ولی خب چون خیلی باد می‌وزید و سرد شد، قبل از غروب برگشتیم و دور هم نشستیم. صحبت و بازی کردیم که خوش گذشت و کمی هم کتاب خوندم. کتاب وقتی که نیچه گریست. این کتاب را خوندی؟ Enveloped by the melodious tones of Turkish local songs, we witnessed a mesmerizing performance by talented Turkmen musicians and dancers. The rhythmic beats and graceful movements transport us to a world of joy and celebration. Now let's see it together. خوش بگذره برای شما، خوشحال باشید. چند لحظه شما را خوشحال کنید. بنده ساده حالت سادتی، پسر بزرگ امی سادتی، پسر کوچک رسول سادتی، دولت سادتی. یه پسر دیگه داریم برای ذکر خنجر، یه داماد هست ذکر خنجر با هم بازی میکنیم. اولی چند تا موسیقی اجرا میکنیم که برای شما بدونین موسیقی سنتی ترکمن چطوره. دستتون درد نکنه. ببینید ما یک آوازی داره به نام مارال. مارال اسم همسر شاعریه. وقتی اولین شب که میگیره از شوهرش میپرسه شما شغل چیه؟ میگه شغل من شاعره. اگه شاعری خیرش میگیره اول میگه باید من تعریف کنیم. دیگه حق نداره کسی آنی دیگه رو تعریف کنه. من مارالم، اسمم هم قشنگه، منو باید تعریف کنیم. بعد شوهرش میگه تعریف میکنم ولی
اون نازموزایی که میکردی یه موقع من تحویل نمیگرفتی اونا رو میگم دیگه اشکال نداره بگو ها منو تعریف کنید کافی بالاخره در هر صورت مارال این رو تعریف بکنه که میگه جان مارالم عزیز مارالم مثلا شما خیلی وقتی چشم به انگشترها شدت میفته برق میزد به چشمام در این صورت تعریف میکنه اونا رو مارال مرل مرل زانم مرل والغوانزم كان مرل يا قامر بشنا والدرم قامست مرل Geçim gittim gidip gidilep Yaydan anda idem göllep Kuş başımdan uçtu maral Var ortamda hoş telime Aşığım ben şol gözüme İlyim etme gül yüzüme Gözlerim sönleşti maral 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 zanım maral Vel kovandım kendim maral İlyim etme gül yüzüme Gözlerim sönleşti maral Ha! آواز داستانی داریم برای شما داستانش بگم خلاصه وار بعد یه آواز کنم ببینید شاه صنم غریب وقتی همدیگه را خواستن عاشق شده بودن نمیتونستن به همدیگه بگن من عاشقتم چرا؟ اون موقع هم رودرواسی بود هم خجالتی بودن هم یک احترام خاصی به بزرگترها بود مثلا خدا نکنه پدر بزرگم نشنوه برادر بزرگم نشنوه ما را هلاک نکنه خیلی دهنشان محکم بودن بعد چندی سال میگذره نمیتونه بگه قریب به شاه صنم عاشقه دو تا کنیز وارد ماجرا میشه این دو تا کنیز میگه به قریب من میگه شاه صنم همنشینی منه من بهش میگم که تو عاشق شدی بعد میره به شاه صنم میگه شاه صنم خانم این قریب برای شما چند سال عاشقه بله نمیتونه بگه شاه صنم در جوابش میگه اتفاقا منم عاشقم ولی میترسیدم از برادرم یه موقع منو هلاک نکنه از پدرم خجالت میکشم یه موقع نشنوه در این مورد بعد حرف اینو کنیزا میگن به قریب حرف اونو به اینا رو یواش یواش نزدیکتر کردن تا اینا به هم نزدیکتر آشنا شدن بعد با شعر همدیگر رو تعریف کردن مثلا تو نواشی و روزگار من سیاه واسه من ایله بیله همدیگر رو تعریف میکردن تا اینکه کتاب نصفه میشه از همدیگه تعریف میکنن ولی این کنیزا انتظار داشتن از خودشان یه تشکری بشه دستشان درد نکنه این کنیزا بود ما را به هم رساندن و ایله بیله ولی این کار نشد کنیزام ناراحت بودن بعد از چند روزی مدتی شاه صنم میره خانه پدرش اون موقع کنیزا میان پیش قریب میگن شما همه شاه صنم تعریف کردی یه دفعه از ما تشکر نکردی یک طرفه رفتی بعد قریب میگه ببخشید من چون خیلی با شاه صنم گرم بودم شاید مشغول بودم اصلا شما یاد من نیامدید حالا شاه صنم نیست میتونی ما را تعریف بکنی کنیزا به شاعر میگه شاعر میگه بله میتونم تعریف کنم برین 100 متر جلوتر سالانه با قیافه را بیایید با ایشه منم تعریف میکنم به شبیه چیزهای خوبی بعد از این بعد آوازی که من میخوام اجرا بکنم شروع میشه این
Gördüm iki perim gelir sallana sallana. Dedim 2 ta peri darı miyat, acep başı ve rahretten iş. Aşığının gönlün almanı gelir sallana sallana. Bayi şivi rahretten iş dili her meşhur gıra khahat girer. Ve tarif کنم میگه یکیش ماه، یکیش مهتاب، یکیش طلای، یکیش زبرجد، یکیش طلای، یکیش گندم طلا. یه شاسنم ذهنش میاد یه موقع خودش گم میکنه. میگه یکیش کوله، یکیش قنچه، ولی هیچ کدام نیست مثل شاسنم. چه؟ باز شاسنم رو تعریف کرد. این کنیزه باز اعتراض کردم گفتن الان شاسنم نیست که عجب داشتی ما را تعریف میکردی باز اسم او را آوردی. بعد میگه قریب دیگر قلوم آدنه حق getirsin مرادنه دوز من ayrılık oldu mu gelir sallana. Ben bu عنوان bende کمینه از خدا میخوام که شما کنیزانم یک معشوق خوب پیدا کنید و در زندگی موفق باشید. من چون طاقت دوری یه شب شاسنم را نداشتم به طور ناآگاهانه به زبانم آمد که شاسنم رو تعریف کردم مثل فیلم هایی که دیدید. gelir sallana sallana میاد با اشوه راه رفتن قشنگ sallana. Gördüm iki perim gelir sallayna sallana. Aşığının gönlün almana azar sallayna sallana. Kontörlüğüden ay kemin ama vasi humay kemin. Kaşlarım ya kemin gelir sallana sallana. Bir güldür bir unsa hiçbir yoktur senepsi. Kamaşı eğlendir baksa gelir sallana sallana. Arayıp gider kulum adına, hak getirsin muradına. Gülgün ayrani oduna gelir sallayna sallana. هنرهایی داشتن. بعد با این هنر چارباغ مو رو خوب قرص و محکم میبافتن و که شاعر میبینه این خیلی موهاش قرص و محکم وایساده بهش یه چند کلمه شعر میگه که من خلاصش معنا کنم بعد بخوانم برای شما. ببین میگه اگر در یک روستای پادشاهی لازمه میگه خود شما چارباغ مو دارین دخترانی که هنرمند هستن خودشان بذار پادشاه باشن اونجا. چرا؟ پادشاه که هنر نداره میگه میاد 4 سال اون میاد درو میگه میخوره 4 سال اون میاد 4 سال اون میاد همه میرن دیگه عقب افتادگی میشه اینجا. بعد میگه خود شما چون هنر دارین بهتره پادشاه روستا بشید. بعد بلبلانی که 20 سر صدا تو باغا وایستاده بودن 20 سر صدا تا به چارباغ موی دختران که چشش بیفته شروع به نغمه زدن و رقصیدن و کوبیدن میکنن بلبلان. میگه من حدیث میدونم لیلی هم بافت مو را از شما یاد گرفته که هنرمند هستیم. در آخرش هم میگه که یه اعضای خانواده یا زن یا مرد
خسته از بیرون بیاد خونه طاعت خوابش نداشته باشه یه دفعه به موی سر شما که 4 وقت مو داری چشمش میفته میگه خستگی رفت میشه و به جایش شادمانی و جاذبه میشه. من در این باره برای شما اجرا میکنم که دورم ساشلی یا 4 وقت موی دختران. Görmedim sende akıllı başını Gözlerim taşlı ey kalın taşı Görmedim sende akıllı başını Şehir çıksa heylana yakan musmur koyun yar Gözlerinden bazını Leyli taşlar daranıyor Gözlerinden bazını Leyli taşlar daranıyor Gözlerim taşlı ey adam taşlı Görmedim sende akıllı başlı Gözlerim taşlı ey adam taşlı Görmedim sende akıllı başlı Zindavli Maral gözlükleri kıyır Her bakıştan edilir Misli tılla balık kıyır Kamgın gönlüm şadeyler Misli tılla balık kıyır Kamgın gönlüm şadeyler Gözlerim saçlı Ey kalın kaşlı Görmedim sende akıllı başlı Gözlerim saçlı ey kadın kaşlı Görmedim sende akıllı başlı این سبک و سبکایی که من خواندم یه مقدار متفاوت داره این سبک تند و تیزی هست آزاردهنده خواننده یه مقدار باگلو کارزیت باید بکنه و پرتکنیک هم هست ولی شعرش از مقتومولی که شاعر به نام ترکمناست شعرش از آنه من شعرش مترجم کنم من این مقدار آوازی که میخوام اجرا کنم بعد شما میتونید راحت احساس کنید که من چی دارم میگم باشم برقصم؟ باهاشم برقصم؟ آره اگه همونه؟ نه دفعه دیگه برقص ببینید اگر از آسمان باران با رحمت الهی بباره زمین سبزیجات و لاله‌زار میشه اگه زمین لاله‌زار سبزیجات میشه انسان ها با هم پر مهر و محبت‌تر میشه زمین سرسبز میشه اگر یه رفیق جانانه و خوب داشته باشیم ما را مثل اینطوری گردشگری جاهای خوب میبره که ما حیف کنیم و عشق کنیم و مثلا شاد بشیم ولی اگر خدای نکرده رفیق نیمه راه داشته باشیم دیگه گفتنش لازم هم نیست همه کس بلده اونو اگر میخواین سفر جاهای دور میخواین برین با کسانی بریم که مردانگی را چشیده قبل از اسمش نه نباشه مثلا با مردان بریم هر جا بریم برمیگردیم اگر با نامردان بریم نه باشه حیله در سرش هست حقه حیله در سرش هست که سفر ما نیمه راه خواهد شد اگر با انصاف ها بریم هر جا بریم میریم چون مثبته اگر با ناانصاف ها بریم یا بی انصاف ها دیگه ممکنه یکی از حق ما ضایع بشه و سفرهای ما نیمه راه بشه اگر من خودم در یک مجلس یا هر که شخصی باشه صحبت کنه نصیحت بده
بگه من درست میگم شما هیچی بلد نیستین حرف من راست درسته ایشون علم ندارن ریشش پوسیده چرا؟ حرفی که من میزنم نصیحت میکنم به مردم صحبت میکنم باید مردم اینو تایید کنن من خودم تایید حق خودم حرف خودم رو ندارم اگر شما نشسته ثواب حجی میخواین ثواب حج زیاده دیگه برابر ثواب یه مقدار دست دل باز باشیم به دختران و پسران یتیم کمک بلا عوض بکنیم تا مقداری که توان داریم خود ما میلیاردها نمیخواد هر کی به توان خودش دست دل بازی بکنه برای صغیره ها اون وقت خداوند خیلی خوشحال خواهد شد که چه من بنده هایی دارم که اصلا بلاعوض هوای هم دیگر رو دارن پس منم هوای ایشونو دارم که ثوابی برابر هست خواهم داد شعری از مفهومی است که سبک خیبه هم هست انشاءالله گوش میدید خدا بیرو bundan ayrılın cenan oynasından anam öyle getirmiş ey adamla dehlinde eyleme gile doğumu da vurdur düşmanı hile bayta yapamazsın akıllı çöle yeşil kurgasını öyle getirmiş ey kardeşari نقر مشاري من اللي ما يتنفجري يركن أشربهم عمري مشاري نامر جلسنا يلي كتير مشاي يركن ملادنا دهر مدرر يظلم تقديري كنت بولر يكينم تيغي بيرم عالر حيام برداقيني يولي كتير مشاي تمولي قلبي تمرادي مالك درستها يا تفرزن عدي رجال سلم يتا آدم بيوجي هرمي يتيمم هلا كتير مشاي نامر جولسنا هلا كتير مش ما يقبر داني يولو كتير مش ويدا Bir şeymele bir dolandı Ceyranlara bak bak Her annene bak bak Homar oldum, homar oldum Homar oldum, homar Keten köyle nazenin beren Gördüm bir hal oldum, bir hal oldum Bir hal oldum, bir hal Bir yanılayım var gülüm önümden Dolandı boynuna ödümden Ben ölmüşem o sürmeni gözünden Yanıramadım bana ne
eyvallah ölür ama ceylan balam eyvallah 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 yanır ama ceylan balam eyvallah Sadan salıp derde tamam azalsın Ben ölmüşem yarım bile kocarsın Yanır ama ceylan balam eyvallah Ölür ama ceylan balam eyvallah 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 Yanır ama ceylan balam eyvallah Ölür ama ceylan balam از همونی که از نامش پیداست ذکر کردن یعنی از خدا تمنا کردن از خدا تمام دل ما با هم یکی باشه من یکی از معناش بگم برای اتحاد ببینید میگو خدایا اول به حرمت خودت دوم به حرمت آدم علیه السلام که اجدادان و پدران همه ما هست میگه به حرمتش دل ما را با هم یکی کن بچسبان ما درباره اتحاد داریم اینو اجرا میکنیم در اینجا مثلا زبان و یا دین و یا سیاه و سفید اینا مسئله نیست هر انسان همه ما دل ما یکی باشه ما یه انسان فرق نمیکنه این به این دلیل برای مبعث رسول اکرم اینا مراسماش از این استفاده میشه از این یکی از حرکات آیین موزونی قدیمیه که با ریتمی با هنجر بین هنجره او با این شروع میشه و با این هم تمام میشه الله ایا دوستر برادرلر ay elimden son koramuştu ay tutoy diysem elim yetmez iki vağım ödülüp kaçtı amin Huday amin hu ha hu ha hu ha hu ha یا کریم قدیر خدای مدد بر سالار ای آتاتی آدم آتاتین بین مدد یا الله دین مدد ای وی یا رسول
یا داشتن ایلان Our journey takes us to the ancient sepulchre, a sacred site steeped in history and mystery. As we marvel at the intricate carvings and ancient ruins, we are humbled by the legacy of generations past that still echoes through the land. ابر بالا رو با سرم نانی بارونه که همین الان بزن. این قبرستون هنوز واقعا نمیدونن که مربوط به چه دوره‌ای هست و یعنی چرا واقعا شکل این سنگ قبرها به این صورته. دو تا نظریه است. یه نظریه میگه که احتمالاً اینا رو ساخته بودن. البته خب اینجا الان تو تپه میبینیم که این نظریه قطعا رد میشه چون پایینه. میگن اینا رو در اندازه‌های مختلف ساخته بودن برای اینکه زمان حمله دشمن اینا از دور فکر کنن که آدم ایستاده لشکر. ولی نظریه دیگه این هست که اینها سنگ قبر هستن، قبرستان هست و اگه اون طرف رو نگاه کنید این قبرهایی که اینطوری هست سرش گرده میگن که متعلق به خانما بوده و اون قبرهایی که اونجوری بلند هست مال آقایون بوده، یعنی میگن که به شکل بخشی از اندام آقایون خانما بوده و این مال آقایون بعضی 2 تا حلقه داره، بعضی 1 حلقه داره. این هم باز میگن که اون تعداد حلقه ها سنشونه؟ سن پایه رتبه اجتماعیشون بوده. بعضی دیگه هم باز کوتاه خیلی کوچیکن مثل اونجا یا خیلی بلندن که اونم حالا دیگه معلوم نیست. یعنی هنوز کلا کاوش‌های کاملا مشخص نیست، هنوز مجهوله. It's a cold morning, so we just drink a cup of coffee to feel fresh. This is our last day here, and here you can see Khalid Nabi. Our final destination is a golden field of yellow flowers, a breathtaking sight that captivates our senses. Amidst the sea of blooms, we capture unforgettable moments, creating memories that will forever be etched in our heart. امیدوارم از این ولاگ لذت برده باشید. به زودی میبینمتون. خدا نگهدار.